اصلا نمیتونم بفهمم گیر چه آدمایی افتادم. هر روز یه چیز جدیدی در موردشون میفهمم. نمیدونم دیگه قراره چه بلاهایی سرم بیاره. سلام خانم. علیکی سلام. ساعتو دیدی؟ باید 9 می اومدی. چرا دیر کردی؟ تو این خونه که رفت آمدی نیست. همه جا هم که مرتبه. خیلی زود تمیز میشه. نگران نباشین. نگاه کن. اونجا رو ببین. همه جا رو خاک گرفته. چرا درست تمیز نمی کنی؟ راستی تو چجوری اومدی داخل؟ در که قفل بود. خانم من کلیدای خونه رو دارم. آها. پس یعنی کلیدای خونه همیشه همراهته؟ از وقتی که شما اومدین خانم بزرگ و علی آقا به هم کلید دادن که وقتی رفتم از بیرون در رو قفل کنم، وقتی هم اومدم در رو با کلید باز کنم. آها. آره من به اونا گفتم در رو از بیرون قفل بکنن. من که جایی نمیرم. تازه اگه درم باز باشه ممکنه کسی بیاد تو. موقعی کار کردن دوست ندارم کسی مزاحم بشه. بی خیال خانم جان. اینا دیگه کیان؟ همه میدونن. هر چی باشه. مگه آدم در رو اینجوری قفل میکنه؟ همه در موردشون حرف میزنن. مردم حرف در میارن وگرنه اصلا اینجوری نیست. خانم جان اینا خیلی آدمای بدیان. نمیدونم دختره به خوبی شما چرا باید با این خانواده وصلت کنه. بدجوری گرفتار شدین. اینا حتی تو محله هم با کسی خوب نیستن. این حرفا چیه که میزنی؟ برو به کارت برس. این همه کار مونده. علی میخوام یه چیزی ازت بپرسم. بپرس ولی اعصابمو خورد نکن. وقتی شما میری چرا در خونه از اون طرف قفله؟ چرا؟ مگه کجا میخوای بری؟ من جایی نمیرم. اما چی؟ اما چی؟ الان برای تو چه فرقی میکنه که در خونه باز باشه یا قفل باشه؟ علی شاید چیزی لازم بشه. شاید یه اتفاقی بیفته. شاید یه کار مهمی. آخه زن خونه دار به چه چیزی احتیاج داره؟ اگه اتفاقی افتاد تلفنو وردار به من زنگ بزن. خبر مرگم که نمردم. بعد از اون کاری که کردی نمیتونم بهت حق آزادی بدم. آره حق داری. نه به چیزی نیاز پیدا میکنم نه اتفاقی برام میفته. من شاید لایق همینم. ببین منو، تو حتی لایق اینم هستی.
رامشا، چیه؟ اینترنت رو چک کن، چرا ضعیفه؟ ای بابا حتما آنتن نمیده. میگم خداییش اگه اینترنت نبود چجوری زندگی میکردیم نه؟ آره الینا جونم درست میگی. یه زمانی بود که نیازهای اصلی مردم غذا و لباس و مسکن بود، اما الان یه چیزی بهش اضافه شده که بدون اون انگار زندگیمون مختل میشه. میدونی چیه؟ چی؟ اینترنت. الان بدون اون نمیشه زندگی کرد. معلومه دیگه. آخه خب تو اوقات فراغت هیچ سرگرمی به جز اینترنت نیست. این چه حرفیه؟ 100 تا کار دیگه هم میشه کرد. میتونی خودتو با کتاب خوندن سرگرم کنی مثل من. آره تو که خیلی خوبی. حالا باید بدون همه چی زندگی کنم. نه اینترنت هست نه موبایل. من حتی تو مریخ نیستم. رو کره زمین اما کجا؟ خودمم نمیدونم. این خونه شاید زندان منه. شایدم قبرم. بالاخره یه روز تو این زندان میمیرم میدونم.